رنگ طبیعی و عطر و طعم این شربت شگفت زدت میکنه. با اکوکوک همراه باشید. 200 گرم برگ ریحان بنفش شسته شده رو داخل ظرف بریزید. 4 لیوان آب جوش، 1/2 پیمانه شکر، 1 دانه هل بریزید و مخلوط کنید. درش رو بذارید و 20 دقیقه زمان بدید. 3 قاشق غذاخوری آب لیمو، و 1 قاشق غذاخوری گلاب اضافه و ترکیب کنید. شربت رو از صافی رد کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. با تکه‌های یخ سرو کنید. دیدید چقدر خوش رنگ شده؟ عطر و طعمش هم واقعا لذت بخشه. حتما یه بار تستش کن. مطمئنم به بقیه هم پیشنهاد میدی. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.